بعضی وقتا انقدر زندگی دورمون شلوغ و پر سر صداه که هر چقدر بخوایم یه تایمی برای خودمون باشیم، خودمون رو از محیط جدا کنیم نمیشه. اینجور موقع ها بهترین کار اینه که هیچی نشنوی، بری تو دنیای خودتو، صداهایی که میخوای گوش بدی و بشنوی و از زیبایی‌های زندگیت لذت ببری. یه هندزفری خوب کمکت میکنه که صداهای محیطتو نشنوی، به جاش بیشتر نگاه کنی، از زندگیت لذت ببری. با من باشین، میخوام یه هندزفری خوب بهتون معرفی کنم. سلام، من پریسا هستم. خوش اومدیم به یه ویدیوی دیگه با هم. امروز میخوایم با هم بریم هندزفری جدید سامسونگ رو ببینیم، گلکسی بادز FAE همیشه سریای اقتصادی هم توی سامسونگ، چه گوشی باشه چه حالا که اولین هندزفری FAE شو برامون داده. بریم ببینیم هندزفری چطوریه. سعی کردیم تا جایی که میتونیم بهترین نقل براتون انجام بدیم، ولی قبلش حتما خرید از وبسایت خودمون انجام بدین. بریم skalabayou.com، ما رو لایک کنین، سابسکرایب کنین. اگه سوالی هم داشتین توی کامنت ها ازمون بپرسین. پیج یوتیوب و آفرات ما رو فراموش نکنین. بریم هم ببینیم. بریم هم طراحیشو ببینیم. طراحی کیس سامسونگ، کیس هندزفری سامسونگ از بادز لایف به بعد دقیقاً یک کیس مربعی شکله. تقریبا همشون شبیه همه، چه جنسشون چه حالا ابعادشون. بدنه اصلیش از فولاد ضد زنگ ساخته شده، ولی بدنه کیس یعنی بدنه روی کیس از پلاستیکه. سریع گوشی ها سیلیکونیه و همینطور که میبینین توی کیس کامل چفت میشن و اصلا از کیس نمیافتن. ما رنگ مشکیش رو انتخاب کردیم، اما اینطور که میبینین روی کیس سفیده. سریای هندزفری سیلیکونیان و این قسمتش جدا میشه، یعنی اگر حالا خراب شه یا دوستش نداشته باشین میتونین یا درش بیارین یا با اون زاپاسایی که توی جعبه داشت تعویضش کنین. وزن کیسش به تنهایی تقریبا 40 گرمه، 44 گرمه. با ایرفونا وزن کیس تقریبا میشه حدود 51 تا 52 گرم، 51 و 8 گرم. وزن هر ایرفون هم اگه بخوایم به تنهایی اندازه بگیریم یه چیزی حدود 5 و 8 گرم میشه.
ابعاد کیس اگه بخوایم اندازه بگیریم، ابعادش تقریبا 5 سانت در 5 سانت و در 2.8 سانته. یه مربع به قطر 2.8 سانت. ایفون ها هم هر کدوم تقریبا حدود 2.3 سانتی متر. مثل بقیه ساعت‌ها و هندزفری‌های سامسونگ، بهترین کار و اولین کار اینه که نرم افزار گلکسی ویر رو از پلی استور دانلود کنین که من نرم افزار رو داشتم ولی مجبور بودم پلاگینش رو همچنان از پلی استور نصب کنم. وارد سامسونگ اکانتتون بشین. اگرم ندارین به نظرم بهتره که یکی بسازین. اجازه ها رو همچنان به نرم افزار میدیم. من با گوگل اکانت هم وارد شدم. خب همه کار تموم شد. الان میتونیم وارد محیط نرم افزار بشیم. تو اولین قدم یه همچین محیطی رو بهمون میده. توی محیط نرم افزار که وارد میشیم یه همچین محیطی رو میبینیم. اول از همه بهتون میگه که تست فیتش رو انجام بدین، یعنی ایفون ها رو بذارین توی گوشتون و اینکه خود سامسونگ اینجا تشخیص میده که ایفون فیت گوشتون هست یا نه، یعنی باید سریع‌هاش رو عوض کنین یا نه، که خوشبختانه توی گوش من فیت بود. وقتی که میذارمش توی گوشم، اولا که خودش هوشمنده، حتی تو دستتون هم نگه دارین و توی گوشتون نذارین میفهمه، بس نمیشه گولش زد. وقتی گذاشتم توی گوشم یه کوچولو صدای سوت و باد اومد و بعدش هم تموم شد. رو گوشم فیت بود و بریم بر مرحله بعدی. وارد مرحله بعدی که میشین بهتون یه توضیحاتی راجع به تاچ کنترلش میده که حالا این دوباره جلوتر بررسی میکنیم، ولی داره بهتون میگه که کجا دقیقاً روی خود ایرفون باید تاچ کنین، لمس کنین و اینکه هر لمس، یه بار لمس یا 2 بار لمس و یا 3 بار یا نگه داشتن چه امکاناتی بهتون میده. جلوتر داره میگه که اگر مشکلی توی اتصالش داشتین میتونین هندزفری رو ریست کنین و به دستگاهتون راحت کانکت شه. اما نمیدونم چرا باید به مشکل بخوره توی دستگاهی که بهش وصل بوده. به نظر من برای ریست کردن هندزفری و جدا کردنش از گوشیه، نه اتصال مجددش به همون گوشی. برمیگردیم به صفحه اصلی نرم افزار. بهمون اکتیو نویز کنسلینگ داده که اکتیو نویز کنسلینگش واقعا عالی بود. من خاموشش میکنم تا جلوتر صحبت کنم. یه امبینت ساوند هم بهمون داده که این امبینت ساوند قراره صدای محیط رو واضح‌تر و بلندتر به گوش ما برسونه. بعد از امکانات ANC و امبینت ساوندش اگه بیایم جلوتر، یعنی پایینتر از نرم افزار، یه دونه گزینه داریم به اسم تاچ اند کنترل که میتونین یا خاموشش کنین یا روشن باشه. اگه خاموش باشه که کلا هیچ تاچی روی ایرفون براتون کار نمیکنه و اینکه یکی از ضعف‌های هندزفری به نظر من همینجا بود که به شما اجازه نمیده طبق عادتاتون چیزی که میخواین انتخاب کنین. اول از همه باید اینجا رو موقع تاچ کردن چه 1 بار، 2 بار، 3 بار و نگه داشتن لمس کنین. وقتی وارد نرم افزار میشیم خودش بهمون توضیح داده که با 1 بار تاچ کردن، با 2 بار یا 3 بار و همچنین تاچ کردن نگه داشتن میتونین از چه امکاناتی استفاده کنین، مثل تنظیمات اکتیو نویز کنسلینگش یا امبینت ساوندش یا اسپاتیفای یا حالا بقیه. گوش چپ و راستش با هم یه فرق داره و بهتون یاد میده.
پایینتر ایرباد ستینگ رو داریم که حالا اون بالا قسمت ساوند رو داریم، این پایین قسمت اکولایزر که هر کدومی که بخواین میتونین خودتون انتخاب کنید، اما نمیتونین اکولایزر طبق سلیقتون خودتون تنظیم کنین. اینجا ایرباد تست فیت بود که ما تستش کردیم. حالا اگه بخواین دوباره از گوشتون در بیارین یا کس دیگه بخواد استفاده کنه، میتونین از اینجا دوباره ایربادتون رو فیت کنین. گزینه‌های دیگه داریم مثل خوندن نوتیفیکیشن با صدای بلند توی گوشتون، امبینت ساوند رو داریم، ریست ایرباد رو داریم و اینکه حالا شما میتونین که بالانس کنین صداتون و دسترسیاتون و اینکه نویز کنترلتون فقط روی گوشتون باشه و یا امبینتتون رو حالا کاستومایز کنین. اینجا هم ایرباد سافتوار آپدیت رو داریم که میتونین نرم افزارتون رو یا همون فریمور که روی ایربادتون نصبه رو آپدیت کنین که این حالا ایرباد من آپدیت بود و احتیاج به آپدیت نداشت. یه توضیحاتی هم اینجا راجع به خود ایرباد بهمون داده. خب بهترین گزینه هندزفری‌های سامسونگ که من عاشقشم اینه که وقتی یه گوشه کنار یه هندزفری‌ها میافتن برامون پیداشون کنه. بریم بشنویم چه صدایی ما رو میزنه. رسیدیم به دستورای لمسیش، جایی که من اصلا خوشم نیامد از این نرم افزار، به خاطر اینکه بیشتر یه جورایی داره به ما دستور میده، اصلا دست ما رو باز نذاشته توی انتخاب که خودمون طبق عادتامون یا سلیقه‌مون تنظیمش کنیم. داره بهمون میگه که با گوش راستت یا چپت فرقی نمیکنه، بازم اینجا دستوراش کمه. اگه یه بار تاچ کنی میتونی پلی کنی یا پاس کنی موزیکو، یا با 2 بار یا با 3 بار به همچنین. فقط تنها امکانی که بهمون میده که دستش هم درد نکنه اینه که روی گزینه تاچ و هول یعنی نگه داشتن بتونیم حالا 3 تا انتخاب داشته باشیم، یعنی 2 تا انتخاب، یعنی یه دونه انتخاب با گوش راست، یه دونه انتخاب با گوش چپ. و یه بدی دیگه ای که بازم من خوشم نیامد این بود که از دستیارهای صوتی نمیشد استفاده کرد و گیم مود نداشت. قرارگیری تو گوششو من عاشقش شدم، به خاطر اینکه اولا سنگین نبود توی گوشتون، یعنی احساس نمی‌کنید یه چیز قلمبه یا گوشتون زده بیرون، قشنگ فیت گوش میشد، توی حفره گوشتون کامل میشه، چه حالا توی گوش من چه توی گوش بچه‌ها که جلوتر تست کردم. به نظر من خیلی طراحی اینجاش خوب بود، مخصوصا حتی این لبه هاش که یه حالت ورزشی داشت و توی گوش گیر میکرد. اکتیو نویز کنسلینگش واقعا عالیه، ولی نویز ایزولیشن خوبی هم داشت، با اینکه حتی اگر ANCش آف بود شما میذاشتین توی گوشتون هیچ صدایی نمیشنیدین. و اینکه زیر کلاه یا روسری هم اگه به کلاه و روسری برخورد میکرد ما مشکل نداشتیم باهاش. بریم که تست تماس صوتی رو با پریسا داشته باشیم روی خیابون خیلی خیلی شلوغ. سلام پریسا. الو. سلام. سلام، خوبی؟ مرسی. من روی اسپیکر صحبت میکنم، ممکنه صدام ضعیفتر باشه. نه الان صدا خیلی خوبه. اولش اونو با یه تاثیر ولی صدا درست شد. اول مکالمه شما هم یه نویز زیادی بود ولی الان اوکی شد. خب موقعیت تو بهمون میگی؟ آره صدات واضح و خوبه. من خیابون وایسادم، بعد روی حالت نویز کنترل رو آف گذاشتم، یعنی هیچ واکنشی توی اپلیکیشن به من نشون نمیده صدا انجام بشه. حالا الان صدای من تست کنین، الان صدای من چجوریه؟ صحبت کن برامون. الان صدات به نظر من واضح و خوبه.
میکنم برم رو چیزای کنسلی، چون من الان تا همین لحظه که هنوز تو سری انجام ندم صدای موسیقیمو کامل تقریبا میشه که پرد کرده برام. میگم هنوز که عملیات انجام نشده، مثلا الان که موتور از کنارم رد شد یک کوچولو صدای موتور شنیدم ولی صدای باد و نویز موسیقی رو ندارم. حالا میخوام برم رو چیزای کنسلینگش. بله، ما که اصلا صدای محیط بیرون رو نداریم، یعنی صدای موتور ماشین اصلا نداریم. الان چطور صدا؟ صدا تغییری نکرد. فکر میکنم بیشتر سمت شما تغییر رو حس میکنی. من آره میخواستم اینو اون طرفم شرایط نکنم. من الان توی سکوت مطلق فرو رفتم، یعنی عملا حتی صدای باید موتور رو دیدم رد شد، به نظرم موتور پرسر صدای میومد ولی صداش اصلا نشیدم. ببین، من صدای موتور رو از فضای خیابون دارم، چون به هر حال شما حالا نزدیک ما هستی صدای موتور، ولی از توی هندزفری اصلا یعنی صدای موتور رو ندارم. خودم اون وقتی که دارم راه میرم توی سکوت مطلق فرو رفتم ولی صدای بوق رو میشنوم، به صدای نظر بوق ماشینات میشنوم، اما صدای مثلا بازی که داره تو خیابون میاد، صدای شلوغی موسیقی حتی کنار اون دارن ساخته میسازن، فقط صدای میدونم اون عرقی که اون بقیه صداها رو اصلا ندارم. به من نظر کنم عوضش کنم رو امروز تا اینکه صدا نداشتین انجام که فکر کنیم همه چی تغییر کرد صداها. الان انگار یه مقداری مثلا ما صدای محیط رو داریم. الو، صدای انگار محیط رو داریم شما؟ یه مقدار کوچیک آمد ولی مجدد انگار قطع کرد. ولی الان صدایی که من که دارم صحبت میکنم علاوه بر اینکه صدای محیط اطراف خودم رو کامل دارم، انگار یه بازی هم تو گوشم میپیچه، انگار یه نویزی تو گوش من هست. حالا صدا اون طرف ولی باید تغییر کنه. اون طرف چطوره؟ به نظر من یه ذره نویز بیشتر شد، یعنی انگار صدای ماشینا رو ما داریم. این تصمیم که من گوشیدم نویز محیط کامل دارم به اضافه یه سری نویز دیگه ای که خودش انگار اضافه کرده. تو الان اگه ایفون از گوشم درارم این صدا رو ندارم، مثل صدای درخط تلویزیون میمونه انگاری. بعد شما الان با روسری داری صحبت میکنی دیگه، درسته؟ درسته. میشه مثلا یه دقیقه بدون روسری هم یه تست کنی؟ آره. الان تغییر کرد؟ نه، تغییری نکرد. به نظرم بازم به همون وضوح داره، یعنی توی روسری هم با همون وضوح میتونستی صحبت کنی. من برمیگردم. مرسی، ممنون. بریم که تست تماس تصویری داشته باشیم، ببینیم که سلام. صدای من خوب میاد؟ عالی. بچه ها من اومدم بیرون برای تست موسیقی توی خیابونم و هنسفری‌هام جفتشو گذاشتم دارم تست میکنم ببینم صدای من چجوری میاد. من الان دارم با شما روی مود امبینت ساوند صحبت میکنم. صدای من اونجا چجوری میاد؟ خیلی واضح و خیلی شفاف. ولی من صدای محیط رو خیلی دارم، یعنی قشنگ صدای باد رو دارم، صدای شلوغی رو دارم، صدای ماشین همه رو دارم. خب الان برم روی اکتیو نویز کنسلینگ. من الان شد صدایی از اطرافم ندارم. یه صدای موتور داشتم اونم یکم با تاخیر. صدای من الان از دوستم چجوری میاد؟ ببین صدات خوبه، ولی به خاطر حالا همین کندی سرعت اینترنت یه مقداری تصویر با صدات اختلاف داره، ولی صدا خیلی شفاف و خوبه. فکر کنم اون به خاطر سرعت اینترنت باشه، به تصویر ربطی نداره. آره، اون به خاطر سرعت صدا واقعا شفافه. صدای تغییر نکرد اکتیو نویز کنسلینگش رفت رو امبینت مود یا برعکس؟ یه مقداری بهتر شد، ولی فکر کنم بیشتر سمت شما تاثیر داره، چون که شما صدای سمت من تاثیر داشت. سمت من تاثیر داشت. حالا آفش میکنم. الان صحبت کن. الان صدای من
من چطوری میاد؟ به نظرم صدات ضعیف شد. اصلا صدای موقعی که داشت رد میشد صحبت میکرد صدام ضعیف شد. آره. صدای شما یک کوچولو برای من ضعیف شد ولی صدای موزیک برام خیلی پررنگ شد. به نظرم بهترین حالتش اکتیو نویز کنسلینگش بود، چون من صدای شما رو خیلی بهتر داشتم، صدای موزیک هم اصلا نداشتم. یه بار یه اکتیو نویز کنسلینگ روشن می‌کنی؟ الان روشن شد دوباره. اصلا انگار گوشم سنگین میشه. انگار صدا تو ما هم بهتر داری وقتی روشن می‌کنی. این من بهتره چون من هیچ صدایی نمیشنم، صدای شما قشنگ واضح میاد برای من. مرسی، ممنون. اکتیو نویز کنسلینگش آفه، ولی وقتی موزیک گوش میدم صدای بیرون رو کلا ندارم. صدای خودم هم خیلی عجیب دارم. کیفیت موزیکیش خوبه ولی رو حالت اکتیو نویز کنسلینگش هم صدای موسیقیش فرقی نمیکنه، ولی وقتی صدای موسیقی خیلی کم میشه صدای اطراف اصلا نداره. موسیقیش خوبه، قابل قبول. حالت آخر هم حالت امبینس مونده که صدای اطراف هم دارم، صدای خودم رو چقدر بهتر دارم. فرقی نداره، وقتی صدای موزیک زیاد میشه اون حالت هم مثلا صدایی نمیاد، ولی وقتی صدای موزیک کمه صدای اطراف رو واضح تر داری. موسیقیش خوبه، این حالتاش هم جالبه، به درد رانندگی میخوره. یه موزیک گوش بدیم. تو حالت آفه، من هیچ صدایی ندارم از هیچ جا. من دوستش دارم. من هیچ صدایی ندارم. حالا میخوام برم با رو همین حالت آفش یه پادکست گوش کنم. پادکستش خوبه ها، صدای بیرون رو خیلی کم دارم، خیلی کم. یعنی وقتی پادکست ولومش پایینه صدای بیرونم میاد، من یه صدای مثلا نویز مانندی از بیرون میشنوم. البته که ما تو خیابونیم و صدای ماشین و موتور و اینا زیاده. اکتیو نویز کنسلینگش رو فعال میکنم، انگار گوشام سنگین شد. الان کامیون رد شد، یه کوچولو خیلی کم صدای کامیون رو شنیدم. حالا برم صدا خودم انگار تو دماغیه. حالا برم موزیک گوش کنم. ولوم من رو ببینیم کجاست. من با این ولوم رو حالت اکتیو نویز کنسلینگ هیچ صدایی ندارم جز صدای موزیکم. حالا میخوام تا ته زیادش کنم. خوبه. صدای خودم هم یه جوریه. بریم رو امبینت مود. وقتی صدا کمه من صدای ماشینا رو میشنوم. موتور رد شد قشنگ صداشو شنیدم، ولی نویز ندارم فقط صدا رو دارم، صدای موتور دارم، صدای ماشین دارم، ولی نویز ندارم. حالا زیادترش کنم. صدام کن علیسا. رو ولوم بالاش، ولوم خیلی بالاش، من رو حالت امبینت مود صدا بوقو داشتم،
ولی صدایی که منو صدا کردین اصلا نشنیدم، با اینکه دیدم صدام کردین اما نشنیدم، ولی صدای بوق ماشین رو داشتم. تمام. خب الان من اکتیو نویز کنسلینگ رو روشن کردم، فوق‌العاده است، عالی، هیچ صدایی ندارم، موسیقی با صدای بالا، وضوح فوق‌العاده. حالا همین موسیقی رو نویز کنترل رو آف میکنم، بازم خوبه. من موسیقیشو خیلی دوست داشتم، بعدم تو موسیقی خیلی عالیه. در حال بازی کردن کال آف دیوتیه. میخوایم ببینیم که نظر میلاد که از بچهای گیمره چیه. از همین اول بگم که نویز کنسلینگ فوق‌العاده است، چون هیچ صدایی نمیشنم. خب تأخیر صدا یکی از مهمترین قسمت‌ها. الان پلی بشه بدون نویز کنسلینگش فوق‌العاده است. تأخیر صدا تأخیر صدا هم به هیچ عنوان نداره. صدا پا قشنگ میگیری بدی؟ صدا پاش فوق‌العاده است. تو گیم ازش راضی؟ فوق‌العاده، هم سبک، همین که تأخیر صدا نداره و جالبش اینجاست هیچ صدایی هم از اطراف نمیشنم. صدا شما خیلی سخت میشنم تو بازی. مرسی. مرسی. جان؟ مرسی. پشکم. برای ریست کردن ایرفونتون همونجور که خودش جلوتر گفته بود باید 2 تا ایرفون رو بذارین توی کیسش و حدود 10 تا 20 ثانیه قسمت های لمسیش رو نگه دارین و میبینین که ریست شد و به طور کامل از گوشی من جدا شد. خب بریم سراغ شارژ باتری و امکاناتی که باتریش به ما میده. هر ایرفون به تنهایی تقریبا اگر ANC تون خاموش باشه 4 ساعت بهتون مکالمه میده، ولی اگر ANC تون روشن باشه 3.5 ساعت. برای موزیک هم همینطور، اگه ANC تون خاموش باشه 8.5 ساعت و اگه روشن باشه 6 ساعت بهتون موسیقی میده. هر کدوم از ایرفون ها به تنهایی 60 میلی آمپر ظرفیت باتریشونه و کیس هم تقریبا 479 میلی آمپر ظرفیت باتریشه. کیستون سریع شارژ میشه و عمر باتریش تقریبا 30 ساعته، اما اگر ANC تون روشن باشه 21 ساعت بهتون با کیس و ایرفون ها بهتون شارژ باتری میده. یه دونه پورت تایپ C داریم برای شارژش، اما ضعفش این بود که شارژ وایرلس نداشت. همطور که قدیمم گفتم بهترین کار برای شارژ ایرفون هاتون و ساعتاتون یا حالا تمام دستگاه‌های جانبی که دارین اینه که با وسیله پاور بانک شارژشون کنین یا پورت غیر مستقیم USB. بله، شارژ وایرلس هم نداشت و پشتیبانی نمی‌کرد. ویدیو رو با هم دیدیم. اگه بخوایم یه جمع‌بندی راجع به این هندزفری بگیم، سری بادز FAEش که نسخه اقتصادی هندزفری سامسونگ میشد، واسه کسایی که دوست دارن از بین هندزفری‌های سامسونگ و اپل یه هندزفری اقتصادی انتخاب کنن، به نظر من گزینه خوبی بود. اما نقطه‌های قوتش اگه بخوام بهتون بگم، راحت تو گوش قرار میگیره، قشنگ فیت گوش میشد، از گوش نمیافتاد. واسه یه ورزش و اینا به نظرم خیلی اوکی بود و اینکه من از موسیقیش خیلی خوشم اومد. به نظرم یه صدای خیلی خوبی میداد و اینکه صدای نویز محیط رو کامل میگرفت که حالا توی ویدیو گفتم. اما مثلا علیرضا روش یه حالت مثلا متوسط بود، یعنی هم خوشش اومد هم خیلی خوشش نیامد. ولی اگه بریم روی مکالمهش، به نظر من یه کوچولو توی مکالمهش ضعف داشت، یعنی میکروفونش یکم ضعیف بود واسه مکالمه، حداقل توی محیط شلوغ، چون احساسی هم صدای من اونجور که باید
بر نگردوند به کسی که پشت خطه. یه نقطه ضعف دیگه ای هم که داشت این هندزفری این بود که شارژ وایرلس نداشت، ولی کیفیت باتری خوبی داشت و پلی تایم موزیک و مکالمه خوبی بهمون میداد. از خود هندزفری هم خوشم اومد. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما بودین. هندزفری رو نقد و بررسی کردیم. اگر جای کم و کسری داشت یا سوالی داشتین توی کامنت ها برای ما بنویسین. پیج آپارات یوتیوب اینستاگرام ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین و ویدیوهای ما رو لایک کنین و شیر کنین. لطفا خرید از وبسایت خودمون beirutskalabayu.com انجام بدین و فروشگاه حضوری ما گرگان عدالت 52 منتظرتون هستیم.